خوش آمدین. بیننده آماج هستین. من جاوید جرأت هستم و مهمانان من در این برنامه شکریه بارکزی، رئیس کمیسیون دفاعی مجلس نمایندگان، و تورن جنرال وردک، قمندان قوای هوایی افغانستان هستند. خانم بارکزی، پیمان استراتژیک با آمریکا یک معلومات دست نیافتیش که در رسانه‌های خبری مشخصا در بی بی سی نشر شده، اولین بخش ازی تجهیز نیروهای دفاعی افغانستان است. در این مورد مشخصا کمیسیون دفاعی چیز بر ریاست جمهوری داده؟ تا فعلا نه، اما ما با ایسف و ناتو در اولین دیدار خود لست خوب گفته نمیتونم، اما تقاضایی که ما داریم اردوی افغانستان آراسته شوه و در مجموع سکتور امنیت افغانستان ایره برشان گفتیم. سپاس. اجازه بدین این موضوع را با جناب تورن جنرال هم در میان بگذاریم. جناب تورن جنرال، مشخصا پیشنهادات شما برای پیمان استراتژیک بستن با آمریکا چی بود؟ که چه وسایل و امکانات را در دسترس شما قرار بدن مشخصا برای قوای هوایی؟ قوای هوایی تا 2014 یا 2016 باید ما از نگاه توانسپور تا هلیکوپتر در بست پیمان استراتژیک. بست پیمان استراتژیک تا بار ما نخوانده. برای شما هیچ اطلاع داده نشده که اگر با آمریکا پیمان استراتژیک افغانستان ببنده پیشنهادات شما چی است؟ پیشنهادات ما بنده. سپاس. بیننده عزیز، این بود بحث امشب. من میخوام چند موضوع را اشاره کنم. جفایی که به حق مردم افغانستان شده، بگذارین هموطنان ما مخصوصا نسل جوان افغانستان بفهمن. افغانستان کشوری که امروز شما برویش بحث میکنین نبوده. حداقل نیروی هوایی افغانستان 20 سال پیش از امروز 150 فروند جت داشتیم و 460 بال تیاره ترانسپورتی و حمایوی داشتیم و تیاره شکاری داشتیم، هلیکوپتر داشتیم. این جفا مشخصا از جانب کشور؟ این جفا مشخص یکی خو یک وقت وزیر دفاع بود که آمد چند تا تیاره رو برد خاک پاکستان، و بعدش وقتی که نظام مجاهدین حاکم میشه در افغانستان تمامی تیاره به کشورهای همسایه تقسیم میشه، خراب میشه، سوختانده میشه، در جنگای داخلی کار گرفته میشه. و همچنان من فکر میکنم حتی حکومت طالبان هم از این تیاره ها استفاده کردن. امی دافع هوایی را که ما امروز نداریم، مرا یادم است، چون ما وقت جنگای داخلی در داخل افغانستان بودم، ما داشتیم. حتی اینمی نزدیک تلویزیون شما تپه که است، در امی تپه نصب بود و استفاده ازش میشد. اما ببینین که ما به دست خود چقدر جفای بزرگی را به حق افغانستان. تشکر. فرصت دوستانم گرفتیم. دوستای عزیز، وقفه کوتاهی داریم، پس از وقفه امی موضوع را با شما در میان میگذاریم. از شما میپرسیم که تقصیر اساسی مربوط کی است و کی مسئول است به نظر شما؟ نیروهای خارجی، دولت افغانستان؟ پس از وقفه با شما در میان بگذاریم.